میگه یا خونه میکشیم یا نمیریم یا اتکاز نمیکنیم. همان خیلی یا رو یختا میکشی یا که میمزو اتکاز میکنیم وطن رو چیختا بکشید. این زاده تاجیکستان که جاوید نام دارد در یکی از محبس‌های روسیه زندانی است. چند دفعه به بخش میگران مدیا مراجعت کرده گفت که میخواهد احوال زندانیان تاجیکستان و ازبکستان را قصه کند. به نقل او همه آنها در زندان نظامش سخت در نزدیکی مسکو هستند و احوالشان بسیار بد است. میخواهد که این را رسانه ها بدانند. توجیکو دارم ترمون مسکو دسته از گیز نکی ای گراجانی توجیکسون اتکاز کنیم فهمیدیم برای مقام را دارمی رادیو در اخبارو بودیم. به گفته جاوید او 32 ساله است و به 7 سال زندان محکوم شده است. از این دورش 7 ماه دیگر مانده است. جاوید میگوید که زندانبانها به محبوسان جوانی که روزهای آزادیشان نزدیکتر می شود بسیار فشار می آورند. او نمیداند که چند زندانی تا حال قرارداد بستند ولی خودش و شماری از دیگر هموطنانش نمیخواهند از شهروندی تاجیکستان دست کشند. وقتی جمعه وطن که اتکاز کنیم قوت تاجیکستان روی میکنه که همین دمو اتکاز که گنه وطن انا با گراجانی میکنه روز جنگ میبارم فهمیدیسین؟ روز هم جنگ رفتگوش تا روسیه رو زنده نموندیسن ما موندیسه هم جنگ میرفتگیو. گروهی از مهاجران زندانی این محبس به بخش میگران مدیا مکتوب نوشتند. آنها ادعا دارند که در این زندان 400 محبوس تاجیک و ازبک نگهداری می شوند و زندانبانها به آنها بدرفتاری و یا شکنجه می کنند. به قول مهاجران پاسبانها محبوسان روس را تشویق می کنند که مهاجران زندانی را بزنند و عذاب دهند. در این نامه همچنین آمده است که پاسبانها آنها را برای مسلمان بودنشان تحقیر می کنند. لباسهایی را که مأموریت زندان می دهد با زور می گیرند و آتش می زنند تا شرایط برای مهاجران طاقت فرسا شود. چند روز پیش رویخط را ترتیب داده تهدید کردند که با وجود داشتن شهروندی به جنگ اوکراین می‌فرستند. احتمالاً شکنجه ها با همین نقشه ها علاقمند هستند. می‌خواهند جان زندانیان را به لبشان آورند تا که آنها مردن را در جنگ از تحمل تحقیر زندانبانها افضل‌تر دانند. میگویند هر کسی را خواهند به جنگ می‌فرستند. پیشنهاد دارند که اگر داوطلبانه بروید به جای خوب انتقال می‌یابید. در صورت مجبوری راست به جبهه اول فرستاده می شود که آنجا شانسی زنده ماندن نیست. بخش میگران مدیا به وزارت کارهای خارجه تاجیکستان مراجعت نامه فرستاده مقامات رسمی را از وضع زندانیان تاجیک در زندانهای روسیه آگاه کرده است. مقامات روسیه از روز اول تجاوز علیه اوکراین زندانیان را مجبور به جنگ می‌فرستند. آن زمان به این کار شرکت مزدوری واگنر مشغول بود. شرکت به محبوسان وعده میداد که پس از 6 ماه شرکت در جنگ آزاد می شوند. حالا این گونه نیست. قبلا رسانه‌های روسیه و اوکراین درباره هلاکت ده‌ها هزار محبوس هنگام اشغال شهر بخمود نوشته بودند. در آن دوره جسد چندی از شهروندان تاجیکستان را که در زندان‌های روسیه نگهداری می‌شدند نیز به وطن آوردند. حالا تعداد دقیق شهروندان تاجیکستان در زندان‌های روسیه معلوم نیست. سال 2020 تعداد آنها را 10,000 نفر می گفتند. سال گذشته وزیر کارهای داخلی تاجیکستان گفت که حدود 100 شهروند تاجیکستان را از زندانهای روسیه به جنگ در اوکراین فرستادند.